درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به 4مین قسمت از فصل 8 دوره حسابداریمون. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون موضوع وظایف و اخلاق حرفه‌ای کارکنان بخش خزانه هستش. خب بریم سراغ موضوع امروزمون. ببینید، ما وقتی در یک سازمانی به عنوان حسابدار بخش خزانه یا خزانه دار اون سازمان استخدام میشیم، قاعدتاً یک سری وظایف از طرف اون سازمان به ما محول میشه و ما باید اونا رو انجام بدیم. من تو این قسمت یک سری وظایف و یک سری اخلاق حرفه‌ای که باید تو این راستا رعایت بکنیم رو براتون جمع‌بندی کردم و آوردم. ولی خب هر سازمانی ساختار خودشو داره و ممکنه یه سری موارد و چارچوبا داخلش متفاوت باشه. یه سری چارچوبا شاید مرسوم باشه، یه سری چارچوبا نامرسوم باشه، شاید یه سری چارچوبا جزو هنجارهای اون شرکت باشه، یه سری چارچوبا از نظر ما ناهنجاری باشه و شاید اصلا منجر بشه که ما از اینکه عضو اون سازمان بشیم و در اونجا استخدام بشیم هم منصرف باشیم. یعنی یه سری درخواستا و یه سری وظایف به ما محول بکنن که از نظر ما وظایف منطقی نیست و به همین دلیل ممکنه همکاری خودمون رو با اون شرکت ادامه ندیم. اما این جلسه من به کلیات کار میپردازم. به صورت کلی ما اگه بخوایم وظایف شخص خزانه دار یا حسابدار خزانه رو با هم دیگه مرور کنیم، یکی میشه انجام تمامی امور مرتبط با دریافت و پرداخت. یعنی چه انجام تمام امور مرتبط با دریافت و پرداخت؟ مثلا ممکنه یه دریافت بانکی بخواد صورت بگیره و نیاز به مراجعه بانک داشته باشیم. ممکنه بریم بانک صورت حساب بانکی بگیریم. ممکنه بریم کارهای مثلا چک رو انجام بدیم، چکای دریافتی و وصولشون بکنیم. از این جور موارد و اون کارهای اداری و رفت و آمدهای مرتبط با دریافت و پرداخت معمولاً توسط خود شخص خزانه دار انجام میشه. مورد دوم ثبت و نگهداری و بایگانی اسناد و رویدادها تو نرم افزاره. حالا هم تو نرم افزار هم اسناد مثبتش باید بایگانی و نگهداری بشه. ببینید، باز اینجا یه تفکیک وظایفی هم تو ذهنتون داشته باشین. ممکنه خزانه دار با حسابدار خزانه هم توی بخش خزانه با هم دیگه جدا باشن. یعنی یه شخصی حسابدار خزانه باشه، وظیفه‌اش ثبت و نگهداری رویدادها باشه، چه تو نرم افزار چه بایگانیشون تو پوشه ها. یه شخصی هم خزانه دار باشه و مسئولیت دریافت و پرداخت با اون باشه. ولی اگه کلیت کارا بهش بخوایم نگاه کنیم و همه این کارا مسئولیتش با یه نفر باشه، اون یه نفر هم باید بیاد دریافت و پرداخت رو انجام بده، هم دریافت و پرداخت رو ثبت بکنه، بایگانی بکنه تو نرم افزار و اسناد مثبت رو هم تو پوشه ها نگهداری کنه و بچینه. بخش بعدی میشه نگهداری و کنترل حساب ها. این که نگهداری و کنترل حساب ها یعنی چی؟ یعنی اینجوری بخوایم بهش نگاه کنیم که شخصی که خب خزانه دار هست و از تمامی دریافت و پرداخت و موجودی حسابا با خبره، اگه یه رویداد خریدی صرفا بخواد اتفاق بیفته یا یه پرداختی به شخصی اتفاق بیفته، یکی از وظایفی که معمولاً حسابداری خزانه دارن اینه که بیان یه دید کلی هم نسبت به اون سازمان داشته باشن و بدهیای اون سازمان رو تو ماهای آینده هم همیشه کنترل بکنن و ببینن. مثلا مدیر یه دستوری میده، میگه 50 میلیون بزن به حساب فلانی فردا. از طرفی ما پس فرداش مثلا یه چک داریم، این چک هم باید پرداخت بشه و حساب بانکی ما کفایت اون چک رو نمیده. مثلا 80 میلیون چکه، اگه 50 میلیون رو بزنی 20 میلیون بیشتر تو حساب نمیمونه. اینجا یکی از وظایف حسابدار بخش خزانه اینه که بره و به مدیر عامل این رو اطلاع بده. حسابدار خزانه وظیفه‌ش این نیست که این کار رو انجام نده. هرچی مدیر عامل بگه در نهایت باید انجام بشه، حتی اگر بخواد این کار نتیجه خوبی نداشته باشه. ولی وظیفه حسابدار خزانه اینه که این هشدار رو به مدیر عامل بده. شاید مدیر عامل حواسش نیست و اون 50 میلیون ما بزنیم، در نهایت پس فرداشم چک برگشت بخوره و برای حسابمون مشکل پیش بیاد، برای فرآیند اون مشکل پیش بیاد. ولی یه جا هست میبینید خب حواسش هم هست، میگه نه همون امشب مثلا قراره 70 میلیون یکی بزنه به حساب و اوکیه.
ولی ما اون وظیفه هشدار دهنده و کنترلی خودمون رو باید داشته باشیم. بخش بعدی میشه کنترل تنخواه. یکی از کانال هایی که معمولا تو شرکت ها هزینه ها پرداخت میشه بخش تنخواهه. تنخواه چون توسط یه شخص دیگه ای داره پرداختش انجام میشه، معمولا حسابدار خزانه هم باید یه کنترلی روی تنخواه داشته باشه. اون شخصی که ممکنه تنخواه دار باشه ممکنه یه سری جاها به هر حال پیش میاد، تو هر شرکتی ممکنه یه سری هزینه ها رو از خودش در بیاره و بخواد پولش رو بگیره و هزینه ای هم بابتش عملا پرداخت نکرده باشه. حسابدار خزانه، شما به عنوان حسابدار خزانه همیشه باید دریافت و پرداخت رو کنترل کنید، مخصوصا جایی مثل تنخواه که ممکنه داخلش یه سری موارد نامتعارف پیش بیاد. تو هر شرکتی این اتفاق میفته. شما دیگه اگه بخوام خیلی شفاف باهاتون صحبت بکنم، تو هر شرکتی ممکنه این اتفاقات رخ بده و اون تنخواه داره بیاد پولی که مالکیتش با شرکت رو بره یه سری هزینه های الکی بر ما بنویسه، بگی مثلا 200,000 تومان چای خریدم، انقدر قبض دادم، ولی در نهایت چی پرداخت نکرده و منتقلش کرده به کارت خودش و حسابدار تنخواه باید روی این قضایا کنترل داشته باشه. یادتون باشه اگه به عنوان حسابدار رفتی و وظیفه خزانه دست شما بود، این کنترل‌ها رو لازمه که انجام بدید. پرداخت حقوق پرسنل باز یه بخشی از وظایف حسابدار بخش خزانه هست یا خزانه دار شرکت. کلا وجوه دریافتی پرداختی که یه بخش عمدش که هر ماه اتفاق میفته پرداخت حقوقه یا پرداخت حق بیمه ها، مالیات های حقوقه، اینا همش مرتبط با حسابدار خزانه هستش. کنترل و یادآوری موعد پرداخت بدهی‌ها. خب ببینید، باز این یه جورایی تکمیل کننده مورد 3. حسابدار خزانه باید روی این موضوع که بدهی‌های شرکت در چه بازه‌هایی وجود داره، چقدر چک داده، چه تعهدات پرداختی داره، چه تعهدات دریافتی داره. حتی حالا همش ما در مورد پرداخت‌ها صحبت می‌کنیم، ولی دریافت‌ها هم باید بهش بپردازیم. اینکه یه فاکتوری رو ما ثبت کردیم، کالا رو به مشتری تحویل دادیم، پولش رو نگرفتیم، حسابدار خزانه باید بره و به واحد فروش بگه پول اینو باید بگیریم. حالا یا حسابدار خزانه خودش باید بره اون پیگیری مطالبات رو انجام بده، یا واحد فروشه که باید پیگیری مطالبات رو انجام بده و در نهایت اون وجه رو از مشتری‌ها پیگیری کنه که دریافت بشه. بچه‌ها این مدلی بهش نگاه کنین. اگه شخصی نباشه توی شرکت که وظیفش یادآوری، کنترل و مطالبه مطالبات اون شرکت نباشه و اون شرکت دارای تراکنش‌های بسیار زیادی باشه، مطمئن باشین خیلی از تراکنش‌ها و خیلی از دریافتی‌ها و مطالبات اون شرکت، طلبای اون شرکت از مشتری‌ها فراموش میشه. توی تراکنش‌های بالا و حالا نرم افزار یه کمکایی به ما میکنه، یه سری گزارش‌ها به ما میده، ولی به هر حال وقتی حجم گردش و مبادلات بالاه، یکی از چالش‌هایی که شرکت‌ها معمولاً دارن اینه که مطالباتشون از مشتری‌ها بگیرن و اگه یه شخصی نخواد اینا رو کنترل بکنه، شرکت میبینه که 20%، 30%، 50% مطالباتش از مشتریاش نمیگیره و عملاً داره به سوی ورشکستگی میره. اون اهمیت وظایف خزانه رو همیشه تو ذهنتون داشته باشید که بسیار بسیار زیاده و وجوه دریافتی و پرداختی واقعاً قلب یه شرکته. یعنی اون ضربان حیاتی اون شرکت برای ادامه کارش واقعا میشه بخش خزانه، چون یه جورایی اصل کار دیگه. وقتی ما پولی نداشته باشیم بخوایم تعهداتمون رو پرداخت بکنیم، وقتی پولی وارد سیستم نشه، وقتی درآمدی حاصل نشه، خب چی کار میخواد بکنه اون شرکت؟ چجوری میخواد حقوق پرسنلش رو بده، بدهیاش رو بده؟ در نهایت به سمت ورشکست شدن پیش میره. وظیفه بعدی ارائه گزارشات مالی مورد نیاز برای تصمیم گیری‌ها. خب یکی از بخش‌ها هم اینه که حسابدار بخش خزانه همیشه باید یه سری گزارش‌ها رو از حساب‌های بانکی، از صندوق‌ها، از اون دید کلی که نسبت به دریافته و پرداخته و بدهی‌ها داره، اینا رو باید در قالب یه سری گزارش‌ها به استفاده کننده‌ها و مدیرا هم ارائه بده. بخش بعدی اینه که با واحدهای دیگه مثل فروش و تامین باید همیشه هماهنگ باشه. همونجوری که گفتم، خب اگه یه وقت فروشی اتفاق میفته باید با فروش هماهنگ باشه، مطالبات رو بیاد پیگیری بکنه. با تامین که وظیفه خریدار رو بر عهده داره باید هماهنگ باشه. تامین معمولا خریدار رو انجام میده و خزانه باید پرداخت‌ها رو انجام بده.
بعد هماهنگی بین بخش‌های مختلف رو حسابدار خزانه ایجاد بکنه، ارتباط بگیره باشون، همیشه در ارتباط باشه، صحبت بکنه و بر اساس رویدادهایی که تو بخش‌های دیگه اتفاق میفته اون دریافت و پرداخت‌ها رو پیگیری و انجام بده. بخش بعدی هم میشه مغایرت گیری. ببینید مغایرت گیری، ما خب یه بخش عمده ای از دریافت و پرداختمون تو هر سازمانی از طریق حساب بانکیه. حساب بانکی یه مزیتی که داره اینه که یه سازمان دیگه ای به اسم بانک اونور داره تمامی دریافت و پرداختای ما رو خودش هم ثبت میکنه. حالا این ثبتش به صورت کامپیوتری و سیستمی داره به صورت اتومات انجام میشه، چه به صورت دستی توسط اون باجه بانک داره انجام میشه. ولی در هر صورت ما به عنوان شخصی که یه حساب داریم در یه بانک، اگه مراجعه کنیم به بانک، حتی خود شما یه حساب معمولی که داریم، میتونید تاریخچه تمامی دریافت و پرداختاتون رو ببینید. شرکت هم همینه، شرکت یه حساب بانکی داره به نام خودش، نه به نام مدیر عامل، نه به نام شما، نه به نام مثلا یه فردی، به نام خود شرکت یه حساب ساخته و اگه مراجعه کنه به بانک میتونه یه تاریخچه ای از دریافت و پرداخت‌های مرتبط با اون حساب بانکی رو ببینه که بهش میگیم صورت حساب بانکی. در نهایت اون صورت حساب رو میاد با دفاتر خودش و با ثبت‌های خودش که انجام داده مقایسه میکنه. میگه خب من در این تاریخ اینجا مثلا 20000 تومان بدهکار کردم، اینجا 30 تومان بستانکار کردم، 50000 تومان بدهکار کردم. صورت حساب بانکی هم داره همین اطلاعاتو میده. حالا خوبیه صورت حساب بانکی اینه که چون 99% ثبتاش به صورت سیستمیه و ما میتونیم کاملا بهش اکتفا بکنیم و به عنوان یه مبنا برای مقایسه ازش استفاده بکنیم، میتونیم اون ثبت‌های دفاتر خودمون رو با بانک مقایسه انجام بدیم و در نهایت ببینیم کجاها رو فراموش کردیم و بریم اونجا دوباره ثبتامون رو انجام بدیم، اصلاح بکنیم اشتباهاتمون رو و به یه مانده درستی از بانکمون برسیم. این هم میشه یه بخشی که خب تقریبا هر ماه حسابدار خزانه این کار رو باید انجام بده. توی سازمانی ممکنه هر ماه نیاز بشه، توی سازمانی هر هفته نیاز باشه، بستگی به حجم گردش‌ها داره. هرچی حجم گردش‌ها بیشتر باشه، کنترل‌ها شدیدتر میشه، پرسنل واحد خزانه تعدادشون بیشتر میشه، چون باید کنترل بکنن تا اشتباهی صورت نگیره. توی شرکت‌هایی با حجم تراکنش بالا، تو لول بالا و اسکیل بالا که دارن کار میکنن، خب شاید تو یک روز مثلا 500 تا 600 تا 1000 تا تراکنش بانکی اتفاق بیفته و عملا مغایرت گیری دستی که بتونیم دونه دونه آیتما رو مقایسه کنیم حتی با تعداد پرسنل بالا هم ممکن نیست و یه شخصی مثلا مسئول مغایرت گیری به صورت اکسلی و سیستمی با ابزارهایی که داره همیشه داره این مغایرت گیری ها رو انجام میده. این یه شرح کلی بود از وظایف بخش خزانه. یه بخشی هم بهش بپردازیم، اخلاق حرفه‌ای که کارکنان بخش خزانه باید رعایت بکنن. چند تا آیتم رو براتون چیدم، این آیتم‌ها هم بسیار بسیار مهمه و خب در نظر داشته باشین کلا به عنوان حسابدار، به عنوان خزانه‌دار جایی مشغول به کار شدید، این موارد بسیار مهمی هستند که باید همیشه رعایت بشن. یکی عدم افشای رازها و اطلاعات بخش خزانه است. شما به عنوان حسابدار خزانه که از موجودی‌ها اطلاع دارید، از بدهی‌ها اطلاع دارید، از طلب‌ها اطلاع دارید، میزان گردش ورودی و خروجی این سازمان به صورت کلی اطلاع دارین، نباید برید به همکاران خودتون، به خانواده خودتون، به دوست و آشنا و فامیل و افرادی که به هر حال میشناسید این اطلاعات رو افشا کنید. معمولا شرکت‌ها وقتی شما رو استخدام میکنن یه قرارداد عدم افشا باهاتون میبندن که این قرارداده اگه وقت متوجه بشن شما یه سری اطلاعات و رازهای خصوصی اون شرکت رو دارید افشا میکنید، از طریق اون قرارداد خیلی راحت میتونن ازتون شکایت بکنن و شما دچار مشکل خواهید شد. یادتون باشه اطلاعات سازمان، حالا چه اطلاعات خزانه باشه، انبار باشه، فروش باشه، دیتابیس مشتری‌ها باشه، هر چی که باشه به صورت خصوصی و یه رازه برای اون شرکت و نباید افشا بشه پیش شرکت‌های دیگه، پیش رقبا، پیش دوستا، آشناها و شما به عنوان حسابدار خزانه واقعا مسئول هستید که از این رازها نگهداری بکنید. آیتم بعدی کنترل فیزیکی رفت آمده تو بخش خزانه است. خب این خزانه توی سازمان ممکنه یه اتاقی باشه که ما کلیدشو داریم، رفت آمد میکنیم بهش، یه گاف صندوقی داخل اون اتاق، وجوه نقد و طلا و سکه و فلان و اینا داخلش نگهداری میشه
نباید به عنوان شخصی که مسئول هستیم اجازه بدیم آدمای مختلف همینطوری وارد بخش بشن، رفت آمد بکنن، چون اون شرکت یه سری تعهدات از ما گرفته و مسئولیت بخش خزانه رو به ما داده. فردا اگه یه چیزی گم بشه، یه چیزی کم بشه، خسارتش رو باید خود حسابدار خزانه بده. معمولا حالا خسارتش هم نخواد بده، به هر حال کلی مشکل براش به وجود میاد و شما به عنوان شخصی که مسئول هستید با جدیت تمام از این موضوع حفاظت بکنید و نذارید رفت آمدهای غیر متعارف توسط پرسنل دیگه، اشخاص دیگه تو این مکان صورت بگیره و مسئول شمایید، مدیر این بخش شمایید. حتی خود مدیر عامل هم نمیتونه مستقیم بره در صندوق رو باز بکنه و چیزی برداره و خروج بزنه بدون اینکه سند و مدرکی به شما بده. یعنی اگه خود مدیر عامل هم رفت فردا مثلا یه دونه 100,000 تومانی از داخل صندوق برداشت و رفت و بعداً اومد از شما شکایت کرد که اینجا ما یه کسر صندوق داریم و بعد از حقوقت کم بکنه، شما یه دستنویس بعد از اون مدیر عامل بگیرید، بگید اینجا اگه 100,000 تومان برداشتی دلیلش رو حداقل برای من به صورت دستنویس بنویس، امضا کن که بابت این بوده، مگر نه بعداً مسئولیت این کار با شماست. دیگه من مدیر عامل رو مثال زدم که دیگه سوال دیگه ای تو ذهنتون نیاد که اگه مدیر مثلا بخش فلان اومد، اگه فلانی اومد، بهمانی اومد. نه، شما به عنوان مسئول بخش خزانه باید همیشه از این موارد نگهداری کنید. اینا رو که میگم حالا نترسید، نه که مدیر عامل همیشه بیاد پولا رو برداره و بره و اینا، ولی به هر حال ما باید اینا رو بدونیم. شما به عنوان حسابدار میخواین جای مشغول به کار بشین، یه سری مسئولیت‌ها دارین، یه سری چیزا به گردنتون مسئولش هستید. همیشه باید اون موارد احتیاط رو بدونید که خدای نکرده مشکلی براتون به وجود نیاد. بخش بعدی میشه بررسی رفتار و تراکنش‌های مشکوک و گزارش به مدیریت. خب شما حسابدار خزانه یکی از اعضایی در یه شرکت که همیشه در کنار مدیریت و اون مسئولانی که حالا باید بهشون گزارش بدین رفتارهای مشکوک و تراکنش‌های مشکوک رو میاد گزارش میده. شما به عنوان شخصی که نظارت مستقیم بر تمامی وجوه دریافتی و پرداختی دارین، مسئول این قضیه هم هستید و این قضیه رو تا اونجایی که حداقل در توانتون است باید انجام بدین که اگه یه وقت یه تراکنشی داشت اتفاق میافتاد، شما از دلیل اون تراکنش و وجود اون تراکنش با خبر نبودید و یه دفعه دیدید که اتفاق افتاد یا به شما اطلاعات کافی ندادن و یه جورایی مشکوک شدید که این بابت چی بوده، این موارد رو حتی اگر نمیتونید ازش جلوگیری کنید سریع به مدیر بالادستیتون، به مدیر عامل اون شرکت گزارش بدین تا یه وقت مشکلی که قراره به وجود بیاد حداقل به سمت شما این مشکل نشونه گیری نشه و شما اون وظیفه خودتون رو انجام داده باشید. هرچند شاید اصلا این مشکل شما هم نباشه، ولی به عنوان یه شخصی که توی یه شرکت کار میکنید از نظر اخلاق حرفه‌ای که باید داشته باشید و اون طرز فکر محافظه کارانه‌ای که برای اون شرکت باید داشته باشین، اینجوری بگم دلسوزی که برای اون شرکت باید داشته باشین، باید حتما حواستون باشه که یه وقت کسی نخواد یه کار غیر متعارفی انجام بده و به ضرر شرکت تموم بشه. آیتم بعدی عدم واگذاری وظایف غیره. خب وظیفه حسابداری خزانه خیلی مهمه. دریافت و پرداخت و این موارد چیزایی نیستش که بخوایم به افراد غیر از واحد خزانه بسپریم و مثلا به فلانی که تو بخش فروشه بگیم فلانی من فردا نیستم، این کلید گاف صندوق هر کی پول خواست این پولو بهش بده. نه، شوخی بردار نیست کار. اگه شما نبودین باید حالا بر اساس اون چارچوبا و مواردی که تو اون سازمان چیده شده که اون موارد لازم رو انجام بدین. حالا یا کلیدو واگذار کنین به مدیر عامل و اون موقع ازش مثلا یه یادداشتی بگیرین. به هر حال کار شوخی برداری نیست. حسابدار بخش خزانه شما وظیفه بسیار سنگینی دارین روی این قضیه. آیتم 5 نظارت بر صحت ضمانتنامه‌های دریافتی. ممکنه یه شرکتی بنا به نوع فعالیتی که داره یه سری ضمانتنامه‌ها دریافت بکنه از اشخاص و شرکت‌های همکارش، از مشتریاش، تامین کننده‌هاش، کارفرماهاش، و این ضمانتنامه‌ها یه اعتباری دارن، یه اعتبار سنجی باید روشون انجام بشه. ممکنه اصلا ضمانتنامه فیک باشه، تقلبی باشه. اون حسابدار خزانه باید این مهارت رو داشته باشه که ضمانتنامه‌ها رو بتونه صحت سنجی کنه، پیگیری بکنه. خب این ضمانتنامه مثلا بانکی یه
کد پیگیری داره، یه شماره‌ای داره که این میتونه توسط خود بانک تایید بشه. حالا بعداً بهتون شاید یه سری قسمت‌ها رو در مورد ضمانتنامه گفتم، ولی به صورت کلی بدونید که ضمانتنامه‌ها یه سری چیزای خیلی مهمن، عضوی از قراردادها محسوب میشن و مهمه که ما اینا رو همیشه نظارت داشته باشیم روشون و ازشون نگهداری بکنیم. آیتم بعدی ارجحیت منافع شرکت بر منافع اشخاص غیره. ببینید شما به عنوان حسابدار خزانه واقعا باید منافع اون شرکتی که درش مشغول هستید و به هر چیزی حتی به منافع شخصی خودتون ترجیح بدید. اینجوری نباشه مثلا یه فلانی تو یه بخشی میاد میگه مثلا من پول ندارم، مدیر عامل با وام من موافقت نکرده، با مساعده من موافقت نکرده، بعد شما بیاید بگید که مثلا پول تو صندوق هست که چرا فلان کارو نکرده. حسابدار خزانه باید منافع شرکت رو بالاترین حد ممکن قرار بده و هیچ وقت نباید بیاد بر اساس صحبت‌ها و افراد اشخاص متفرقه‌ای که حالا تو خود سازمان هستن یا خارج از سازمان هستن یه حرکتی بزنی که این حرکت به ضرر اون شرکت تموم بشه. شما باید حتما اون مسئولیت رو دارید که از منافع شرکت محافظت بکنید. حالا یه موقع هست اون فردی که تو اون شرکت خودش عضوی از شرکته، ولی وظیفه اصلی شما حفاظت از رازها و اطلاعات بخش خزانه‌ای فقط نباید از این موضوع کسی بتونه سوء استفاده بکنه. آیتم بعدی همکاری و ارتباط مداوم با مدیر مالی و مدیر عامله. چه مدیر مالی تو هر سازمان چه مدیر عامل تو هر سازمان یه گزارش‌های بسیار مهمی که همیشه در طول روز برای تصمیم گیریشون نیاز دارن گزارشات از بخش خزانه است. چقدر موجودی بانکمونه، چقدر موجودی صندوقمونه، چقدر بدهی داریم، وضعیت مثلا منابع مالیمون به صورت کلی چجوریه و اینا رو چه شخصی باید درست بکنه. بخش خزانه، افرادی که تو بخش خزانه کار میکنن و به صورت مستقیم دارن رویدادها رو ثبت میکنن باید این گزارشات رو تهیه بکنن و ارائه بدن به مدیر مالی، به مدیر عامل تا اونا بتونن تصمیم گیری خودشون رو انجام بدن. بچه‌ها این جلسه‌مون تموم شد. یه سخن پایانی هم براتون نوشتم. واحد خزانه داری اگر بخوایم به صورت کلی بهش نگاه کنیم بازوی اصلی هر سازمان برای تصمیم گیری و ریسک پذیری و ادامه حیات خودشه. اگه بخوایم ثبتی رو تو واحد خزانه انجام ندیم، کنترلی رو انجام ندیم، گزارشاتی رو از بخش خزانه به مدیر عامل ندیم، هیچ شرکتی قادر به تصمیم گیری و توسعه کسب و کار خودش نیست و واقعا واحد خزانه واحد بسیار بسیار مهمیه و نقش واحد خزانه رو حتما جدی بگیرید. اگه به عنوان حسابدار بخش خزانه استخدام شدید حتما وظیفه خودتون رو جدی بگیرین، با جدیت تمام انجام بدین، چون اثرگذاری به شدت زیادی روی اون شرکت و فرآیندهای اون شرکت خواهید داشت. متشکرم که تا اینجا همراه من بودین. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. اگر از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون اومد دعوتتون میکنم که بیاید ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنین. یوتیوب قابلیتی داره که اگه ویدیوهای جدید منتشر بشه براتون نوتیفیکیشن میاد، راحت‌تر، سریع‌تر میتونید از ویدیوهای جدید ما با خبر بشید. در قسمت قبلی ما ساختار بخش خزانه رو داشتیم. در قسمت بعدی دیگه میریم به سراغ عملیات‌های حسابداری و نمونه اسناد بانکی رو قراره که داخل در واقع پاورپوینت ببینیم و داخل نرم افزار بیایم این نمونه اسناد رو ثبت بکنیم. در واقع ما 2 تا بخش خواهیم داشت در قسمت‌های بعدی که دیگه نمونه اسناد بانکی و صندوق و چک و کارتخوان و اینا رو داریم. میایم و این نمونه اسناد رو داخل نرم افزار ثبت میکنیم و همچنین به صورت اسلایدی و پاورپوینتی هم میبینیم. اینجوری شما یه جورایی داره براتون یه تجربه عملی از ثبت سندهای حسابداری داخل نرم افزار هم به وجود میاد و قسمت‌های خیلی خوبی رو با هم دیگه خواهیم داشت. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.